واسه درست کردن کیک کیشمیشی خوشمزمون اول باید 30 گرم کره که به دمای محیط رسیده رو با 30 گرم روغن مایه و 30 گرم آرد بریزیم توی کاسه و با قاشق هم بزنیم. با ترکیب این سه تا روغن جدا کننده درست میکنیم که باعث میشه کیکمون به قالب نچسبه. بعدش 1-2 دقیقه هم با همزن میزنیم تا کامل با همدیگه ترکیب بشن. حالا روغن جدا کننده رو به همه جای قالبمون میزنیم تا همه جاش پوشیده بشه. بهترم است که واسه کیک کیشمیشی از قالب میانتویی استفاده کنیم که پف بهتری داشته باشه. قطر این قالبم هم 23 سانته. وقتی هم که همه جای قالب و روغن جدا کننده زدیم میذاریمش توی یخچال و میریم سراغ درست کردن کیکمون. واسه درست کردن کیکمونم اول به 245 گرم آردمون 1.5 قاشق چایخوری بیکینگ پودر اضافه میکنیم. بعدش هم ترکیب آرد و بیکینگ پودر رو 3 بار الک میکنیم. 3 بار الک کردن آرد و بیکینگ پودر واسه پف و بافت این کیک خیلی مهمه. پس حتما انجامش بدین. وقتی الک کردنمون تموم شد 3 تا تخم مرغ رو تو کاسه میشکونیم. بعدش 200 گرم شکر بهش اضافه میکنیم. 1/3 قاشق چایخوری وانیل هم میریزیم. بعد 7-8 دقیقه همشون میزنیم تا کرمی و حجمدار بشن. هر از گاهی هم دور کاسه رو با لیستک تمیز میکنیم تا همه موادمون خوب هم بخورن. بعد اینکه هم زدنمون تموم شد 180 گرم ماست پرچرب به موادمون اضافه میکنیم. 140 گرم روغن مایه هم میریزیم و حدوداً 30 ثانیه‌ای همشون میزنیم. بعدش ترکیب آرد و بیکینگ پودر الک شدهمون رو تو 2 مرحله به موادمون اضافه میکنیم و با لیستک دورانی همشون میزنیم تا کامل با هم ترکیب بشن. حالا به 80 گرم کیشمیش پلویی که از قبل شستیم و کامل خشکشون کردیم 1.5 قاشق چایخوری آرد اضافه میکنیم و همشون میزنیم. بعد کیشمیشا رو میریزیم تو الک تا آرد اضافیشون گرفته بشه. حالا کیشمیشا رو هم به مواد کیکمون اضافه میکنیم و دورانی همشون میزنیم تا با هم قاطی بشن. بعدش هم قالب از یخچال در میاریم و مایه کیکمون رو میریزیم توش. یکم هم قالب رو تکون میدیم تا مایه کیک تو همه جا به یه اندازه باشه. بعدش کیک رو میذاریم تو فری که از قبل گرمش کردیم تا با دمای 180 درجه حدوداً 45 دقیقه تا 1 ساعت بپزه. حتما هم بعد 45 دقیقه با خلال دندون تست میکنیم. اگه از مایه کیک بهش نچسبیده بود یعنی پخته. و تمام. این شما و اینم کیک کیشمیشی خوشمزه و خوشبافت ما. نوش جونتون.